از ترکه های یادت در باغچه جانم بنفشه می روید و شبنم ها روی زنبق های گونه ام را می بوسند. به بوستان خیالم قدم نگذارید که آتش به احساس قلم زده ام. نفس نفس گلوی لحظه ها را می فشارم، از کابوسی به کابوس دیگر پرت می شوم. به قاتل خود در آینه می نگرم که یادت را از سرزمین خاطرم بر می دارد، در خیالی دور در برابرم. موریانه ها قاب تصویر تو را در گلدان خاطرم می جوند، در احساس تبری می نشینم که تیغ بر گلوگاه نهالی می کشد، در هیبت آلاله ای ظهور می کنم تا کلماتی اختراع کنم که زخم شعرم را ببندد، دست دلتنگی کوه را بگیرد و هجرت کند به قصه های بی برگشت، آنجا که طعم مربای دوستی های قدیم را می دهد. گردن خیالم رگ به رگ شده است، دردی پرچم ارغوان سینه ام را می لرزاند. بنفشه می روید از باغچه جان و شبنم ها روی زنبق های گونه ام را می بوسند. آه، در آینه دل آلاله‌ای می بینم زخم شعری کهنه سرباز کرده است.